برای درست کردن خمیر پاپیه-ماشه فوق‌العاده کاربردی با من همراه باشید. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. برای درست کردن خمیر ما به شونه تخم مرغ احتیاج داریم. هم شونه تخم مرغ جعبه‌ای میتونیم داشته باشیم، هم حالت سنتی. ولی این مدل‌های سنتی برای درست کردن خمیر از نظر من بهتر هستن و نرمتر خواهد شد در انتها. در ابتدا شونه‌های تخم مرغمون رو شروع می‌کنیم به خرد کردن. میتونید بذاریدش روی کف زمین و با کفش روش بکوبید و له بشه. اونجوری هم خیلی خوب جواب میده و بافتش زودتر از همدیگه میپاشه و بهتره از رنگم که استفاده میکنید. اگه در انتها میخواید که حالت خودشو داشته باشه، همه این شونه های تخم مرغ یک دست باشن و شروع میکنیم به خرد کردنشون. میتونید خیلی به ریز خرد کنید، میتونید همینجوری که من دارم خرد میکنم به کارتون ادامه بدید. تمام شونه‌های تخم مرغ به همین ترتیب که گفتم باید همشون رو ریز کنیم. خب از آب جوش استفاده میکنم و روی تمام شونه‌های تخم مرغی که خرد شده میریزم تا لب به لب روش بیاد و سطح کاملا پوشیده از آب باشه. برای ضد عفونی کردنش من از سرکه و نمک استفاده می کنم. همونطور که میبینید سرکه میریزم و نمک هم اضافه می کنم تا این مواد تو همدیگه کاملا غرقاب بشن و بهداشتی تر بشه. بعضیا از ریکا استفاده می کنن ولی من ترجیح میدم از روش های غیر شیمیایی استفاده بکنم و شروع میکنم به هم زدن که کمی نمک و سرکه درش حل بشه و ما اجازه میدیم که این محلول حدوداً 1 ساعت بمونه. اگر بگذارید 24 ساعت بمونه خیلی نرمتر میشه، ولی اگه مثل من عجله دارید با 1 ساعت هم کار درست میشه و بعد از این مرحله میتونیم راحت کارو با میکسچر بزنیم و پودرش بکنیم. من یه میکسچر مخصوص دارم برای این کار که استفاده میکنم و فقط مخصوص این کاره برای شونه‌های تخم مرغ. تمام قسمت ها رو کاملا ما با میکسچر میزنیم تا مطمئن باشیم تمام مواد یک دست پودر شده. بعد از اون انتقالش میدیم به سبد و بعد از اون ما شروع میکنیم به چلوندنشون. باید سعی کنیم تمام آبی که در اینجا هست دفع بشه و اگر شما از ریکا استفاده کرده باشید مجبوری چند بار آب کشی کنید، ولی من چون استفاده نکردم فقط سرکه و نمکه، اگه مقداری هم توی این مواد سرکه و نمک بمونه هیچ اتفاقی نمیافته، تازه مؤثرتر و مفیدتره. همونطور که میبینید آبشو با استفاده از 2 دست محکم میگیرم و من تمام اینایی رو که خودم چلوندم و دادم به همسرم که چند دور اون قوی تر واسه من بچلونه و خیالم راحت باشه که آبش رفته. شما میتونید از پارچه های بافت حریر و توری استفاده بکنید و بذارید داخل اون و حسابی بچلونید، اونجوری هم کاملا آبش در میاد. بعد از اون شروع میکنم کمی اینا رو از همدیگه باز میکنم چون خیلی به همدیگه چسبیده است و موقعی که میخوایم چسب و مواد دیگر رو اضافه کنیم بهتره که قبلش ما اینا رو کاملا با دستمون پوچ کرده باشیم. البته میتونید بذارید توی میکسچر و میکسچرایی که حالت ظرف داره بزنید، ولی خب به نظر من به ظرفمون فشار میاد و ترجیح میدم یه زمان 5 دقیقه رو بذارم بسته به موادم، اینو شروع کنم خودم دستی پودر کنم. من در اینجا میبینید یه سری مواد مثلا مو یا چیزای زائد توش اونا رو خارج میکنم. برای هر شونه تخم مرغ من یه قاشق حدودا نمک میریزم و از پودر کناف یا پودر مل استفاده میکنم که واسه هر شونه تخم مرغ من یه قاشق اضافه میکنم. شما میتونید حتی اینو نریزید، اتفاق خاصی هم نمیفته، ولی مثلا پودر کناف یا مل یه چسبندگی خوبی میده. مخصوصا پودر کناف وقتی که ترکیب میشه چسبندگی خیلی خوبی، انسجام خوبی داره و کاملا مواد به هم میچسبه. ببینید جوری که وقتی مواد با هم مثلا قاطی میکنم احساس کنم که مواد و پودر با هم دیگه مثلا همگن هستن و کافی هستن واسه هم. من از چسب چوب شمال استفاده میکنم چون کاربرد چسب واسه من خیلی زیاده. من قوطی‌های خیلی بزرگش و 4 لیتریشو میخرم. شما میتونید از مدل‌های 900 گرمی یا 1 کیلویی که معروفه از اونها هم استفاده کنید. واسه هر شونه تخم مرغ من حدوداً 100 تا 110 گرم از چسب چوب اضافه میکنم. اینو من کلا وزن میکنم و
میدونم که چه مقدار باید بریزم. این مقدار دقیقا برای شما میگم که تا به حال کار نکردید. به قولی مثل آشپزا من چشمی میریزم و تا مرحله ادامه میدم. همونطور که میدید چنگ میزنم تا مطمئن باشم تمام این مواد آغشته به چسب شدن و در انتها نشونتون بدم که من چه بافتی رو از خمیر انتظار دارم. برای این کار کاملا حوصله و وقت بگذارید تا نتیجه نهایی مطلوبتون بشه. همونطور که می‌بینید من کاملا دارم چنگ میزنم و مواد کاملا با هم دیگه آغشته به چسب میشن و خیالمون راحته که در هیچ جا هیچ بافتی بدون چسب باقی نمونده. من ترجیح میدم که خمیرم کمی حالت چسبناک داشته باشه. اگر میخواید سطح صافی رو کاور کنید میتونید خمیرتون رو روی یک کیسه محکم و استحکام مثل این کیسه های خریده که دور لباسا یا شالا مثلا هر چی که هست پهن کنید. من از اون استفاده کردم و اونجوری مثلا استحکام خیلی خیلی بالایی واسه یه سطح صاف داشته باشید. یا میتونید خمیر رو روی اون سطحی که میخواید کار کنید، میخواد ظرف باشه، پلاستیک باشه یا هر چی، با کمی چسب البته بچسبونید و شروع کنید به مدل دادن و بافت رو تشکیل دادن برای مجسمه، لوستر یا هر چیزی که مد نظرتونه. میتونید خمیر رو درست کنید و با اون حسابی کارهای هنری ایجاد کنید. همونطور که می‌بینید من از وردنه هم استفاده میکنم تا این مواد رو کاملا با هم دیگه ادغام کنم و صاف کنم، چون باعث میشه اینا کاملا توی همدیگه انسجام و سفتی خاصی داشته باشن و به مرور زمانی خمیر خاصیت یک دستیش رو از دست نده. همونطور که میبینید من از چند جهت شروع میکنم به وردن زدن. البته شما میتونید همینو که گفتم صاف کنید و روی اون سطحی که میخواید بذارید کم کم تیکه تیکه به همدیگه وصل بکنید. برای کارهای هنری هر روشی که استفاده بکنید جوابگو خواهد بود. من در اینجا سعی داشتم که یک سطح گردی رو به وجود بیارم و هی کم کم مواد رو دورش میذارم و شروع میکنم به وردن کشی تا مواد کاملا با همدیگه اتصال پیدا بکنن و بتونم اون دایره‌ای که میخوام رو به دست بیارم. شما دیگه بسته به اون چیزی که مد نظرتونه شروع کنید به کار کردن. اگر از موادتون اضافه موند بهتره که توی یخچال توی کیسه کاملا بسته شده حتی 2 کیسه روی هم دیگه استفاده بکنید. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.